بچه‌ها سلام، بهنام رجبی هستم، مدرس دوره آموزش حسابداری مقدماتی. به پنجمین قسمت از فصل دهم دورمون رسیدیم. این جلسه ما در این بخش از فصل خودمون هستیم و موضوع این جلسه‌مون انواع قراردادهای فروش. این جلسه میخوام قراردادهای مختلفی که در حسابداری فروش استفاده میشه رو بهتون معرفی کنم، بخشای مختلفش و دیتیلش و انواعش و تعریفی که داره و جزئیات و نکاتی که داره رو هم براتون توضیح بدم. بیایید در ابتدای کار یه تعریفی از قرارداد فروش داشته باشیم. مثلا قرارداد فروش به چی میگن؟ در واقع قرارداد فروش به اسناد کاغذی الکترونیکی میگن که در اون اسناد فروش کالا و خدمات با مبلغ مشخص در تاریخ مشخص به شخص مشخصی نشون داده شده. به این مدل اسناد میگن قراردادهای فروش که این قراردادها یه سری انواع دارن. از انواع قراردادهای فروش اگه بخوام براتون مثال بزنم، البته همتونم میدونین، پیش فاکتور میشه یه مدل قرارداد فروش. البته پیش فاکتور یه جور پیش قرارداد یا پیشنویس قرارداد میتونیم به حسابش بیاریم که داخلش یه سری متریال و دیتا و جزئیات هست. فاکتور فروش کالا و خدمات که بعضی جا به عنوان صورت حساب فروش کالا و خدمات هم میتونیم صداش بزنیم. 2 اسم مختلف داره و جفتش هم به یه سند داره اشاره میکنه. فاکتور برگشت فروش کالا و خدمات که صورت حساب برگشت فروش کالا و خدمات. بچه‌ها شاید ذهنتون بره سمت یه سری قراردادهایی که من جلسه اولم بهتون نشون دادم، قراردادهایی که داخلش پیمانکار و خریدار و مفاد مختلفه. اون مدل قراردادها هم میتونه جزو قراردادهای فروش به حساب بیاد، ولی این جلسه بهتون نمیگم. اونا رو کلا توی دوره پیشرفته حسابداری پیمانکاری بهتون توضیح میدم. چیزی که فعلا در سرفصل‌های درسی شما قرار داره این 3 سنده که در واقع اصلی ترین اسناد مرتبط با حسابداری فروشن. حالا در ادامه میخوام به ترتیب این اسناد رو یه نمونه تصویری براتون بیارم و جزئیاتش رو هم بهتون توضیح بدم. سند اول میشه پیش فاکتور ماه. میخوام اجزای پیش فاکتور رو براتون معرفی کنم. این یه مدل پیش فاکتوره که شرکت‌ها میتونن به مشتریان خودشون ارائه بدن. یه مدل پیش فاکتور ساده و تقریبا استاندارده که توسط نرم افزار حسابداری تهیه شده. حالا این پیش فاکتور داره چه دیتایی رو میده؟ اگه بیایم به بخش بالاش نگاه کنیم، موس منم ببینید. خب بخش وسط که نوشته شده پیش فاکتور فروش کالا و خدمات، این اوکیه. یه شماره سریال داره یا به اختصار یه شماره داره. خب ما وقتی توی نرم افزار حسابداری میایم پیش فاکتورمون رو ثبت می‌کنیم، خود نرم افزار به صورت اتومات یه شماره میده. یه تاریخ داره که نوشته شده 8/11/02، حالا منظورش 1402 بوده که اشاره داره به تاریخ ثبت این پیش فاکتور. بعضی از پیش فاکتورها به جز تاریخ صدور یه تاریخ اعتبار هم دارن، 10 روزه، 12 روزه، 15 روزه، 20 روزه، 30 روزه که اینجا درج میشه. بعضیاشون هم ممکنه نداشته باشن. بعضیشون ممکنه مثلا این پایین تو توضیحاتش نوشته شده باشن از زمان صدور پیش فاکتور تا 10 روز قیمت‌ها معتبره. میتونه مدل‌های مختلفی باشه. خیلی حالا در قید و بند این که کجا چه دیتایی قرار بگیره خیلی نیستیم. البته یه سری خب اصول و چارچوب و قواعد هم داره. بخش بعدی میشه مشخصات فروشنده. ببینید اینجا ما یه نام شخص داریم نوشته حقیقی و حقوقی. اگه ما فروشنده‌ای باشیم که خودمون داریم مستقیم فروشی رو انجام میدیم، شرکت نداریم یا عضو شرکتی نیستیم، خب اینجا باید اسم خودمون رو بزنیم. یعنی مثلا من اینجا باید بنویسم بهنام رجبی و فروشنده این محصول من هستم. اما اگه نه، من به عنوان یه شخص رفتم یه شرکت برای مجموعم ثبت کردم و شرکت هم اسمی داره، میتونم اسم شرکت همو بذارم. حالا اینجا مثلا به فرض مثال حساب تیوب نوشته شده، حالا میتونه هر شرکتی باشه. اگر شرکت ثبت کرده باشیم و مشخصات فروشنده برای شرکت باشه، این شرکت کد اقتصادی داره، شماره ثبت و شماره ملی داره، شناسه ملی داره. خب اینا مواردیه که شما زمانی که یه شرکتی رو ثبت میکنین این دیتا رو خواهید داشت و این دیتا باید در مشخصات فروشنده درج بشن. دیگه چه مشخصاتی داده؟ نشانی شخصی که فروشنده هست رو داده. حالا چه این شخصی انسان باشه چه یه شرکت باشه، یعنی حقیقی یا حقوقی باشه،
اون نشانی اون شخص دیگه، کد پستی هم که مرتبط با همون نشانیه و شماره تلفن که جزء راههای ارتباطی اون مشتری با شماست. بچه‌ها نکته که هست، ببینید این دیتایی که الان دارید میبینید یه جورایی یه دیتای کامله. ما معمولاً به این مدل پیش فاکتورها یا این مدل اسناد میگیم اسناد مثبته‌ای که به صورت رسمی صادر شده، مورد قبول سازمان امور مالیاتی هستش، چون دقیقاً مشخص شده، گفته اینجا فروشنده با این مشخصات و خریدار با این مشخصات. دوباره ببینید همین مشخصات برای خریدار هم تکرار شده و این برای سازمان امور مالیاتی هم خیلی مورد قبول و مورد پسنده، چون دقیقاً مشخصات به ریز و با جزئیات داره نمایش داده میشه و دقیقاً مشخص خریدار کیه، فروشنده کیه و در نهایت خب هدف سازمان امور مالیاتی چیه؟ اینه که بیاد اسناد درست رو شناسایی بکنه، بر اساس اونا و بر اساس یه سری چیزا مالیاتش رو دریافت بکنه. خب این یه مدل اسنادیه که برای سازمان خیلی اوکی و مورد قبوله. پس ما تو دوتا بخشی که داریم میبینیم مشخصات خریدار و فروشنده داریم. اصطلاحاً میتونیم به این دوتا بخش بگیم سربرگ فاکتور و به بخش وسطش هم میگیم بخش اقلام فاکتور. بخش اقلام هم دقت کنید، ببینید اینجا یه ستون ردیف داریم، ستون کد داریم، شرح کالا داریم که اسم کالا نوشته شده. مثلا من اینجا یه پیش فاکتوری که مربوط به خرید نرم افزار حسابداری رو آوردم، بسته نرم افزار حسابداری، سیستم دریافت و پرداخت، سیستم فروش خدماتی، سیستم مثلا سامان مؤدیان، تعدادش رو آوردم، واحد اندازه‌گیریش، مبلغ واحد، مبلغ کل، تخفیف، اضافات، مبلغ پس از تخفیف، ارزش افزودش و خالص فاکتور. ببینید اینجا هم باز به صورت کامل و با جزئیات هم شرح کالا، هم کد کالا، تعدادش، مبلغ واحدش، چقدر تخفیف داده شده، چقدر ارزش افزوده داره و در نهایت خالص و جمع خالصش هم آورده شده. بخش پایینم میشه گفت اون بخش توضیحات و مهر و امضای فاکتوره که خب اینم برای سازمان خیلی مهمه. فاکتورهایی که هم نام و نشون داشته باشن، مشخصات خریدار و فروشنده داشته باشن، همین که امضای فروشنده، مهر فروشنده خورده باشه داخل پیش فاکتور. البته پیش فاکتور کلا بذارید اینم بهتون بگم، پیش فاکتور سندیه که هنوز قطعی نشده و این اصلا یه چیزی من اشتباه هم بهتون گفتم، پیش فاکتور جزو اسنادیه که اصلا سازمان خیلی باش کاری نداره، چون هنوز فروشی اتفاق نیفتاده، یه پیش فاکتوره، ولی به هر حال شمایل رسمی یا غیر رسمی بودنش رو خواستم بهتون توضیح بدم. چیزی که برای سازمان خیلی مهمه فاکتور فروشه. پیش فاکتور سندیه که ما هنوز فروشمون رو قطعی نکردیم، تا زمانی که تبدیل فاکتور بشه این فروش هنوز قطعی نشده، پس درآمد محسوب نمیشه، پس سازمان هم باش کاری نداره. پیش فاکتورها برای سازمان مهم نیستن و صرفاً اون شمایل رسمیشه که مهمه. حالا عیناً تو اسلاید آینده که بریم فاکتور فروش هم عیناً شبیه همینه، هیچ فرقی نداره، فقط اینجا نوشته شده فاکتور فروش و در نهایت تمامی اطلاعات دوباره درج شده. خب بچه‌ها، پیش فاکتور این مدل رو براتون آوردم و بخش‌های مختلفش رو توضیح دادم، اما پیش فاکتور میتونه شکل و شمایل و سایزهای مختلفی هم داشته باشه. ببینید الان مثلا یه پیش فاکتوره که یه مجموعه دیگه به اسم خدمات دارالترجمه رسمی رضا داره و به مشتریاش میده، یعنی الزاماً یه شکل نیستن، میتونن شکل‌های مختلف داشته باشن یا سایزهای مختلف. ببینید سایزش A4 A5، این یکی A4 مربوط به یه سازمان دیگه است. ببینید اصلا کلا فرمش، شکل و ظاهرش فرق داره، ولی اون بخشای اصلیشو ببینید، مشخصات خریدار، فروشنده، اقلام، بخش پایین و توضیحاتش، اینا خب هست. حالا شاید سوال بپرسید، بگید مثلا اینجا یه سری آیتما داریم، مانده بدهی پیشین، مانده مثلا بدهی پسین، جمع با بدهی قبلی، اینا هم آیا باید باشه؟ نه، اینا ببینید یه سری چیزای سفارشیه که شرکت ها با توجه به نیازشون سفارش میدن. مثلا یه فاکتوری رو نیاز دارن که زمانی که فاکتور میزنن بیاد و بدهی قبلی مشتری هم نشون بده. چرا؟ چون میخوان بدهی قبلی رو مشتری ببینه و بر اساس اون بدهیه بیاد پیش فاکتوره رو تصویه بکنه، بدهی قبلیش هم بده. مدل‌های مختلفی از شرکت‌ها فکر میکنن با توجه به حالا اون فرآیندایی که دارن بهینه میکنن مدل پیش فاکتور، فاکتورهاشون و صورت حساباشون رو که بتونن بهتر کاری خودشون رو انجام بدن، مگر نه الزاما یه شکل ما نداریم. اینم یه جور پیش فاکتوره که پیش فاکتور دستیه.
حالا شاید براتون سوال پیش بیاد که اگه این مدل پیش فاکتورهای ساده اوکیه و مشکلی نداره، چرا ما میریم یه همچین مدل پیش فاکتوری رو درست میکنیم و خودمون رو به دردسر میندازیم؟ نکته اول اینه که اینا هیچ دردسری نداره. اینا رو نرم افزار درست میکنه، این یکی ها رو دستی مینویسیم. تازه این زحمتش بیشتر هم هست. ببینید ما وقتی میخوایم به صورت نرم افزاری پیش فاکتور بدیم، میریم اون مشتریه رو نرم افزار با مشخصاتش تعریف میکنیم، ثبتش میکنیم، در نهایت هم فاکتورش رو با اقلام و تعداد و قیمت و اینا ثبت میکنیم. این اطلاعات خود نرم افزار پرینت میگیره میده. اونطوری نیست که بریم این جداول رو خودمون بکشیم بدیم به مشتری. و اما نکته بعدی اینه که خب از دید حسابداری فقط نباید به قضیه نگاه کنید، از دید بیزینسی هم بهش نگاه کنید. فرض کنید شما مشتری هستین، میرید یه شرکتی ازش پیش فاکتور میخواین، یه همچین چیزی رو براتون مینویسه میده. یه شرکت دیگه هم میرید یه همچین چیزی رو بهتون میده و طبیعتا اینجا این پیش فاکتورها که یکیش دستیه و یکیش کامپیوتریه، وقتی میره زیر دست کسی که قراره تصمیم گیرنده باشه، اعتبار بیشتری رو از خودش داره نشون میده، ظاهر جذابتری داره، معتبرتر به نظر میاد. حتی اگه اون مؤسسه که دستی نوشته شده بزرگتر باشه، معتبرتر باشه، قدیمی تر باشه، ولی در ظاهر این پیش فاکتورها دارن چیز دیگه رو نشون میدن. پس از نظر بیزینسی میبینیم برای همین خیلی از شرکت‌ها خیلی حساسیت دارن مدل پیش فاکتورها و فاکتورهایی که میدن قشنگ و تر و تمیز و شسته رفته باشه، لوگوشون افتاده باشه، شماره تماساشون افتاده باشه، چون جنبه تبلیغاتی هم داره و جذابیت داره برای منی که تصمیم گیرنده هستم و قراره از اون شرکت یا شرکت رقیبش خرید بکنم. خب یکی از اون مزایایی که یکی از اون میشه گفت ارزش افزوده هایی که اون شرکت برای من داره، همین ظاهر خودشه که تو ذهن من داره یه مدل دیگه خودشو نشون میده و پیش فاکتور کلا فرم مهمیه. فاکتور هم همینطور، فاکتور هم فرم مهمیه و کلا شما ارتباطتون با هر شرکتی با همین چیزاست دیگه و اون شرکت رو با همین چیزا میبینین و یه جورایی یکی از پارامترهایی که تاثیر داره تو تصمیم گیریتون از در مورد خرید کالا از اون شرکت، میشه گفت این فرماه. خب فاکتور دستی هم بهتون نشون دادم. بریم سراغ فرم بعدی، فرم فاکتور فروش. اجزاش رو معرفی کنیم. اجزاش عیناً مثل پیش فاکتوره، یه چند تا آیتم اضافه داره. یکی این که خب ما در بخش بالا اینجا صورت حساب فروش کالا و خدمات داریم یا فاکتور فروش کالا و خدمات. این فاکتورها یه شماره داره، تاریخ داره و تازگی‌ها با توجه به قانون سامان مؤدیان و پایانه‌های فروشگاهی که خیلی از اشخاص و شرکت‌ها الزام دارن که صورت حسابشون رو بفرستن به سامانه، نرم افزارها زمان ارسال یک کد شناسه یکتایی مالیاتی هم دریافت میکنن و این کد رو میبینید الان اینجا، یک کد 16 رقمیه با پارامترهای حروف انگلیسی و اعداد. این چیزیه که توسط خود سایت سازمان امور مالیاتی تو بخش کارپوشه جنریت شده، ایجاد شده، دوباره ارسال شده به نرم افزار به صورت اینترنتی. یعنی الان نرم افزارها از طریق اینترنت و از طریق یه سری API های خاصی که دارن اتصال دارن به سامانه سازمان امور مالیاتی. شما زمانی که فاکتور میزنید تو نرم افزار، حالا تا یه موعد مشخصی که فعلا در تاریخی که من دارم این ویدیو رو میگیرم 21 روزه، شرکت ها مهلت دارن که فاکتورهاشون رو بفرستن. وقتی که میفرستن دوباره یه پیغام میاد و این کده هم الساق میشه، ضمیمه میشه به این فاکتورهاشون و یه جورایی این کد هم یونیکه، یعنی هیچ فاکتوری کد یکسانی با فاکتور دیگه نداره. خب بخش بالا رو داریم من البته احتمالاً بچه‌ها این سامان مؤدیانی که بحثش اینجا پیش کشیدم احتمالاً یه دوره تخصصی و پیشرفته برای سامان مؤدیان هم در آینده ضبط بکنم. البته من تخصص اصلی مالیات نیست، ولی خود بخش سامان مؤدیان و پایانه‌های فروشگاهی هم خیلی چیز گسترده و پیچیده نیست. یه دوره تقریبا فکر کنم زیر 10 ساعت بشه خیلی راحت کامل جمعش کرد و آموزشش داد. برای همین احتمالاً در آینده این کارو بکنم. البته فعلا که مشخص نیست، ولی اینم در نظر داشته باشین. اگرم حساب تو یوب دوره‌ای نداشت، باز مجموعه دیگه دوره‌های مرتبط با سامان مؤدیان ضبط کردن. اینو صرفا گفتم که بدونید جزء موارد بسیار مهمیه که الان خیلی شرکت‌ها باهاش سر و کار دارن، خیلی نیازه که شما بهش تسلط پیدا کنید، ولی در ابتدای کار نه. یعنی شما در لولی که الان قرار دارین
متمرکز بیشتر رو بحث حسابداری باشین. حالا بحث‌های مالیات و بیمه و اینا رو هم کم کم میشه بهش وارد شد، ولی فعلا تمرکزتون رو روی موضوع قرار بدین، قشنگ اون موضوع رو آموزش ببینین، بعد از دوره‌های مقدماتی دوره‌های پیشرفته حسابداری رو هم ببینین. تسلط کافی که پیدا کردین به دوره‌های مالیات و اینا هم میشه ورود کرد، ولی فعلا نه. یعنی شما دانش مالیاتی آنچنانی برای ورود به بازار کار در سمت کمک حسابدار، در سمت حتی حسابداری که بخواد یه بخش کوچیکی رو فعالیت بکنه ندارید، ولی در آینده حتما نیازتون میشه و کلا برای رشد کردن تو این حوزه دانش مالیاتی الزامیه. حالا من بهتون یه نقشه راهی هم در آینده طراحی میکنم که دقیقاً بدونید به ترتیب چه چیزایی رو بخونید و آموزش ببینید که این موارد براتون اوکی بشه. اما بریم سراغ بخشای دیگه. فاکتور فروش مثل پیش فاکتور مشخصات فروشنده داره، خریدار داره، اقلام داره و بخش پایینش هم داره که امضا و مهره. ببینید رو پیش فاکتور الزامی وجود نداره مهر و امضایی زده بشه و معمولا هم زده نمیشه. یعنی که زده بشه هم یه مهر حالت نمایشیه ولی امضای خاصی نداره، چون اصلا سندیه که سند رسمی نیست، هنوز اتفاقی نیفتاده. ولی فاکتور فروش فرق داره. فاکتور فروش فاکتوریه که خب اگه قرار باشه توسط سازمان مورد قبول باشه باید مهر و امضا داشته باشه، هرچند که باز قوانین یه ذره داره تغییر میکنه. یعنی از تاریخی که سامان معدیان اومده و همه رو به چالش انداخته، یه موضوعی هم که داره کم کم مورد قبول میشه این فاکتورایی که دیگه داره کاغذیش کم کم جمع میشه. حالا شاید اون تاریخی شما این ویدیو رو میبینید کامل جمع شده باشه، یعنی با توجه به اینکه الان تو سال فروردین 1403 هستیم این موضوع کاغذی فاکتور هنوز کم و بیش وجود داره، ولی همین الانش هم میشه فاکتورهای فروش و خرید و از خود سامان معدیان پرینت گرفت و پرینتش هم مورد قبوله، چون یه چیزیه که با دیتیل رو سازمان تو سایت سازمان مالیاتی ثبت شده و دو طرف هم قبولش کردن. یعنی هم فروشنده قبول کرده که اینو من فروختم، هم خریدار تاییدش کرده و یه جورایی این تاییده که به صورت الکترونیکی اتفاق افتاده جای اون مهر و امضا و حالت کاغذیشو داره میگیره. ولی کمابیش حتی ما خودمون، من تو شرکت دیگه که مشغول به کار هستم، مشتریا درخواست دارم با اینکه من خودم توضیح میدم میگم آقا دیگه نمیخواد بفرستیم و اینا، ولی بعضی سازمان ها نیاز دارن. بگذاریم. در کل خواستم بگم که خب فاکتور فروش با توجه به رسمی بودن این مهر و امضا رو نسبت به پیش فاکتور نیاز داره. اما از انواع مدل‌های فاکتور هم بریم، فاکتور هم مثل پیش فاکتور میتونه در سازمان‌ها بخش‌های مختلفی، یعنی ظواهر مختلفی و سایزهای مختلفی داشته باشه. این یه مدل فاکتور سایز A5 رسمی، این یه مدل A4 رسمی، این هم یه مدل فاکتور فروش غیر رسمی. ببینید واژه رسمی و غیر رسمی بودن رو من از قصد آوردم که از الان باهاش آشنا بشیم. ببینید رسمی به فاکتورهایی میگن که فروشنده و مشتری دقیقاً اطلاعاتشون مشخص، امضا داره، همه چی شفافه. غیر رسمی هم خب شما وقتی وارد این حرفه بشین فاکتورهای غیر رسمی هم خواهید دید. یه سری فاکتورهای غیر رسمی اجتناب ناپذیره. یعنی شما به فرض مهمون میاد برای شرکتتون، میرید از یه رستورانی برای مهمونتون نهار میگیرید، خب ببینید یه همچین فاکتوری بهتون میده، کباب کوبیده، ماسموسیر، نوشابه، و چیز رسمی هم نیست. نمیشه گفت غیر رسمیه ولی رسمی هم نیست، یعنی اون اطلاعاتی که سازمان مالیاتی بهش اشاره کرده رو نداره، صرفا نوشته رستوران فلان، تاریخ فلان. چرا؟ چون اصلا اون رستورانه از نظر سازمان الزامی به صدور فاکتورهای رسمی آنچنانی که شرکت ها میدن نداره. برای همینم شما هم که شرکت هستید ازش خرید میکنید، برای اون فرقی نداره کی ازش داره خرید میکنه، یه همچین صورت حسابی میده. معمولا این صورت حسابا رو سازمان امور مالیاتی قبول میکنه به عنوان هزینه، به شرط اینکه مهر و امضا داشته باشه. یعنی اگه بدون مهر و امضا باشه دیگه واقعا یه سندیه که بهش خیلی نمیشه اکتفا کرد و خود ممیز سازمانم اینا رو رد میکنه. ولی اگه همچین مدلی داشته باشه، شماره داشته باشه، آدرس داشته باشه و اصلا مهمتر مهر و امضا رو داشته باشه، چون ارقام این مدل فاکتورها ارقام زیادی نیست، خیلی حساسیتی هم روش وجود نداره حتما یه مدل رسمی باشه که مورد قبول باشه. ولی باز میگم سامان معدیان که اومده حتی کم کم داره به مجموعه کوچیک هم کشیده میشه و همه تقریبا دارن
این الزامو پیدا میکنن که صورت حساباشون رو رد بکنن. در کل غیر رسمی بودن یه فاکتور میتونه یه دلیل دیگه هم داشته باشه. یه مجموعه حتی میتونه شرکت باشه، یعنی شخص حقوقی باشه ولی فاکتور غیر رسمی به شما بده. یعنی چی؟ یعنی اون در واقع شرکت میخواد فرار مالیاتی کنه و نمیخواد اون فاکتور فروششو جزو فروشاش و در نهایت درآمداش نشون بده که بر اساس اون درآمده بخواد مالیاتی رو پرداخت بکنه. در این صورت میاد فاکتور غیر رسمی استفاده میکنه. خب این فاکتور غیر رسمی، یکی این که خطر بسیار بسیار زیادی داره، چون ممیزهای سازمان میتونن خیلی راحت این موضوعات رو کشف بکنن. و موضوع دومی که اون شخصی که خریدار هست، یعنی خریدار اون فاکتوره، اونم نمیتونه به صورت رسمی اینو اعلام بکنه و جزو هزینه هاش بیاره. اینم باز یه ضرریه که برای خریدار وجود داره و فروشنده اینجا سودش رو میبره، هرچند که ریسک بسیار بسیار زیادی داره و ممیز اگه متوجه این موضوعات بشه جریمه های بسیار سنگینی متقبل میشه اون شرکت. به عنوان حسابدار سعی کنید این بحث غیر رسمی رو اصلا زیر بارش نرید، چون برای خودتون هم مسئولیت داره و بیشتر سودش تو جیب اون شرکت میره تا اینکه بخواد به شما مزایای خاصی برسه. و کلا در کل میخوام اینو بگم که براتون فرهنگ سازی هم بشه، این کار کلا کار پسندیده و درستی هم نیست. ولی از اونجایی که این دوره یه جورایی دوره‌ایه که میخواد واقع بینانه به قضیه نگاه بکنه، این فرآیند همچنان وجود داره. یه نکته هم بگم، باز مثلا سازمان مؤدیان که قانونش اومد و یه سری الزامات رو آورد، باز هم از نظر فروش رسمی و غیر رسمی و فرار مالیاتی که شرکت ها دارن خیلی داره محدود میکنه قضیه رو. من خودم به شخصه شاهد این هستم که خیلی شرکت هایی که فروش غیر رسمی داشتن به خاطر سامان مؤدیان و دردسرهایی که سامان مؤدیان، دردسر که نمیشه گفت، یه جور کنترل هایی که سامان مؤدیان آورده، دارن اون غیر رسمیشون رو کم کم متوقف میکنن و به سمت فروش درست و اصولی میرن و این خیلی اتفاق خوبیه. سامان مؤدیان به نظرم یکی از تصمیمات درستی بود که سازمان گرفت، با وجود اینکه هنوز تو فاز آزمایشی آزمون و خطا داره، یکم قطعی و وسیع داره، دردسر داره، ولی به هر حال یه قانون جامع و استانداردیه که همه رو داره ملزم میکنه یه رویه خاصی رو برن جلو و برای همه در نهایت نتیجه خوبی خواهد داشت. این به نظر من اتفاق خیلی مثبتی بود. از اونجایی که خیلی اتفاق بزرگیه با گستره بزرگ، خب اوایلش دردسر داره دیگه، تا اون سامانه رشد بکنه، برنامه نویسی بشه، توسعه بشه تا به یه مرحله استیبلی برسه. خب دیگه پرحرفی نکنیم، ما موضوع این جلسه‌مون فاکتور فروش بود، ولی بیشتر دارم از سامان مؤدیان حرف میزنم. چرا؟ چون واقعا الان جزو چالش‌های اصلی شرکت هاست. حالا انشالله در آینده که سامان مؤدیان هی سایتش بهتر و بهتر شد، امکاناتش بیشتر شد، شما زمانی که حسابدار بشید دیگه این دردسرایی که الان ما داریم رو نداریم. مثلا الان یکی از دردسرایی که ما داریم اینه که سامانه هی قطع میشه، چون اینترنتیه، ارتباط قطع میشه، فاکتور میره، نمیدونم پیغام دریافتش به نرم افزار نمیاد، مشکل دیتابیسی پیش میاره نرم افزار و کلی داستان دیگه که اینا وجود داره. ولی خب از تاریخی که سامان مؤدیان آغاز به کار کرده تا به الان واقعا عملکردش داره بهتر میشه و این بهتر شدن خودش جای تأمل داره و به نظرم در چند سال آینده کامل بتونه یه سامانه کامل و استیبلی بشه، بتونیم کارمون رو روش انجام بدیم. دیگه از سامان مؤدیان صحبتی نکنیم، بریم به سراغ بخش بعدی. اینم یه مدل فاکتور فروش دستیه که ممکنه فروشنده ها بدن. میگم حالا با توجه به قوانین مالیاتی که وجود داره برای همه اشخاص الزامی نیست حتما فاکتور رسمی به اون شکل صادر بکنن. و اینجا چند مدل براتون فاکتورها رو آوردم. ببینید میتونه فاکتور این مدلی باشه، میتونه سفارشی سازی باشه. یه شرکتی حتی فاکتورهایی که داره به صورت دستی رو سفارش بده، اسم برندش بیاد، لوگوش بیاد، آدرسش بیاد. میبینید بعضی شرکت ها هستن اصلا کارشون طراحی این مدل فاکتورهاست، براتون فاکتور مد نظرتون رو طراحی هم میکنه. فرم بعدی هم فرم برگشت فروشه. اگه اجزاشو بخوام معرفی کنم خیلی سریع ازش عبور کنیم، دقیقاً مثل پیش فاکتور و فاکتور فروش اگه بخوایم استانداردش رو ببینیم، یه عنوان داره، شماره سریال داره، تاریخ داره، فروشنده و خریدار داره، اقلامو داره و در نهایت توضیحات. مثل فاکتور فروش اینم باید به صورت رسمی و امضادار و مهردار باشه.
چرا که اینم یه سند رسمیه. همونجور که ما فروشامون رو داریم اعلام میکنیم و درآمدامون رو اعلام میکنیم و این درآمد باید قابل قبول باشه از نظر ممیز، برگشت فروش هم که کاهنده درآمد حتی مهمم هست، خیلی مهمتر هم هست به نظرم. اینم باید در واقع مهر و امضا داشته باشه که برای ممیز قابل قبول باشه. بازم سامان معدیان رو این قضیه داره کمک میکنه، ما برگشت فروشامون هم به سامان معدیان میفرستیم. خب انواع مختلف برگشت فروش هم اگه ببینیم باز میتونه آ5 و آ4 و رسمی و غیر رسمی و اینا رو داشته باشه دیگه. خیلی سریع ازش عبور میکنم چون توضیحات تکراریه و صرفا ذهنتون رو خواستم یکم بازتر بکنم در رابطه با اسنادی که در حسابداری فروش اتفاق میفته و چالشایی که در این حوزه وجود داره. بچه‌ها امیدوارم ویدیوی خوبی رو تماشا کرده باشیم و مطالب این قسمت براتون کاربردی بوده باشه. ممنون میشم اگه از ویدیوهای حساب تیوب خوشتون میاد ما رو در کانال یوتیوب دنبال کنید و ویدیوها رو در کانال یوتیوب تماشا بکنید، چون در واقع یوتیوب هم یه پلتفرمیه که به تولید کننده های محتوا بر اساس بازدیدی که میخورن درآمد میده و این درآمده یه جور حمایتیه که شما از حساب تیوب انجام میدید. همین که کلا اولین جایی که ما ویدیوها رو منتشر میکنیم کانال یوتیوبمون هستش. در قسمت قبلی وظایف حسابداری فروش رو داشتیم، این قسمت انواع قراردادهای فروش رو با هم بررسی کردیم. قسمت بعدی میرسیم به سراغ انواع مدل‌های فروش. مدل‌های فروش چیزی نیست که ما در حوزه حسابداری خیلی باش کار داشته باشیم، ولی در کل از نظر بیزینسی دونستن مطالبی که در این قسمت گفته میشه برای شما خیلی ضروریه. تا ویدیوی بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدایا رو نگهدارتون.